درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک کار فوق العاده جذاب و زیبا و ماندالایی دیگه. قرار هست با هم امروز این موتیف ماندالایی فوق العاده زیبا و حرفه‌ای رو با هم ببافیم که پایه اصلی یک پروژه خیلی خاص و شیک و جذابه. توی این ویدیو ما با هم این موتیف ماندالایی شکوفه زر رو با هم میبافیم. توی ویدیوی بعدی این کار زیبا رو تبدیل میکنیم، البته به همراه یک موتیف که پترن شکل هست و به همراه اتصال حرفه‌ای اون به هم دیگه اون رو شکل یک کاور دستمال کاغذی بسیار زیبا تبدیلش میکنیم. پس حتما این آموزش رو با من همراه باش. اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی اون رو سابسکرایب کن، زنگوله کانال رو فعال کن تا به محض گذاشتن ویدیوی بعدی مطلع بشید و تشریف بیارید و ویدیو رو با من دنبال بفرمایید. من این کار رو با کانوای آکریل تاپ و قلاب شماره 3 میل بافت زدم. کارمون حدود یک مربع موتیف مربع 20 سانتی متری هستش، فوق العاده جذاب و زیبا. البته شما از این کار بسیار زیبا در انواع کارهای دیگه برای کوسن، شال، مبرو، تختی میتونید یا کیف میتونید استفاده بکنید. بریم با هم دیگه این ویدیو رو ببینیم. قبل از اون لایک یادتون نره و اینکه ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم و 3 زنجیره. این 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند محسوب میشه و میایم درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنیم. 11 تا پایه بلند دیگه میبافیم که با 3 تا زنجیره شروع رنج روی هم بشه 12 تا پایه بلند. به این شکل 12 تا پایه بلند رو که کامل بافتیم، نخ حلقه رو اینجا میکشیم و میایم روی زنجیره سوم شروع رنج یک پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رنج دوم با همین رنگ بافت رو ادامه میدم. 3 تا زنجیره میزنم معادل یک پایه بلند، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. شد 2 تا پایه بلند روی یک پایه. روی پایه بعدی بافت رو ادامه میدم. 2 تا پایه بلند میبافم. توی این رنج افزایش میدیم و روی هر کدوم از پایه ها 2 تا پایه بلند به این صورت میبافیم و الگو رو کاملش میکنیم. به آخر رنج که رسیدیم ما 24 تا پایه بلند داریم. بست میزنیم روی زنجیره سوم شروع رنج. اینجا یک زنجیره میزنیم و نخ رو کاتش میکنیم به این صورت. حالا بافت رو ادامه میدیم برای شروع رنج سوم با رنگ بعدی که برای من رنگ کرم هست. بافت رو ادامه میدیم. میخوایم پایه بلند ایستاده شروع رنج ببافیم. یک گره روی قلاب، یک نخ میگیریم و بافتمون روی رنج اول، پایه های رنج اول بافته میشه. ما میایم دور یکی از پایه ها به صورت برجسته از رو یک پایه بلند ایستاده شروع رنج به این صورت میبافیم و 3 زنجیره برای فاصله. پایه بعدی تکرارش میکنیم. یک پایه بلند برجسته از رو، 3 زنجیره توی رنج اول بافت انجام میدیم. خب به این شکل این الگو رو ما ادامه میدیم. یک پایه بلند برجسته از رو، 3 زنجیره فاصله. ببینید این میشه شکل بافتمون و این الگو رو کاملش میکنیم. به این صورت شکل بافتمون هست. در پایان رنج 3 زنجیره رو زدیم. میایم روی زنجیره سوم شروع رنج یک پایه بست میزنیم، یک زنجیره اینجا نخ رو کاتش میکنیم. اضافه های نخ رو به پشت میبریم. این میشه شکل بافتمون در پایان رنج سوم.
خب برای شروع رج 4 با رنگ جدید بافت رو ادامه میدیم. دوستان ببینید ما بافتمون روی رج 2 انجام میشه، یعنی از این فضاها بافت رو میکشیم میاریم بیرون و کار رو ادامه میدیم. حالا به چه شکل؟ الان اینجا که ما بست زدیم من سعی میکنم از همینجا شروع کنم. این فضای زنجیره اینجا پشت بافتمون ما دوتا پایه بلند یک جا بافته بودیم، افزایش داده بودیم، درسته؟ به این صورت. خب یکی از دسته ها رو انتخاب کنید، قلاب رو از اینجا وارد می کنید و یکی از این دوتایی ها روی اولین پایش که الان برای من 3 تا زنجیره شروع رجش بوده، قلاب رو به این شکل وارد می کنم، گندمیش رو میکشم میارم روی بافت، نخ جدید رو اضافه میکنم. ببینید زنجیره این پشت میمونه. نخ میگیرم 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم، یعنی 2 تا پایه بلند. میام روی پایه کناریش، یعنی پایه دومش، گندمی بافت رو میگیرم و یک پایه بلند میبافم به این شکل. حالا در ادامه میام توی فضای بعدی. ببینید دسته بعدی این دوتایی بعدی هستش. خب پس از فضای بعدی من گندمی اولین پایش رو میگیرم میارم بیرون. اجازه بدید خوب ببینید این هستش اولی. قلاب رو وارد میکنم، گندمی کار رو میارم به رو و اینجا 2 پایه بلند میبافم. روی پایه دومش یک پایه بلند. خب این یک الگو هست که تکرار میشه، الگوی بعدی متفاوت هست. میام توی فضای بعدی، ببینید دسته بعدی از این دوتایی ها گندمیش رو میارم به رو، اینجا 2 پایه بلند میبافم. پایه بعدیش هم میارم بیرون، روی پایه بعد هم 2 پایه بلند بافت میزنم. این الگوی بافت رو از ابتدای رج ما میایم به این صورت تکرارش میکنیم، یعنی روی 2 تا فضا پایه‌های اولش 2 پایه بلند، بعدی 1 پایه بلند، دسته بعدی هم به همین صورت و این الگو رو ادامه میدم. میام روی دسته بعدی گندمی پایه رو میکشم میارم بیرون، 2 پایه بلند یک جا، پایه دومش 1 پایه بلند. میام روی دسته بعدی گندمی اولین پایش رو به این صورت میارم به رو، 2 پایه بلند، بعدیش 1 پایه بلند و حالا دسته بعدی اولین پایش رو گندمی رو میارم به رو و 2 پایه بلند، پایه بعدیش هم 2 پایه بلند رو یک جا می بافم و این الگو رو همونطور که گفتم تکرار میکنم. ببینید شکل بافت رو به این صورت هست. ادامه میدم دور تا دور و کاملش میکنم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، دسته آخر روی هر پایه ما 2 تا پایه بلند بافتیم و در آخر رج میایم روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنیم، 1 زنجیره و نخ رو اینجا کاتش میکنیم. به این صورت این میشه شکل بافتمون در پایان رج 4. خب برای شروع رج 5 من با رنگ کرم بافت رو ادامه میدم. همون جایی که روی همون پایه که اومدیم بست زدیم قلاب رو اونجا وارد میکنم و 3 زنجیره میزنم. در ادامه بافت توی همون پایه شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1
2 3 و 4. به این صورت 4 تا پای بلند بافتم. حالا قلاب رو ببینید این 3 تا زنجیره‌ای هست که اینجا داشتیم، وارد این فضا میکنم و نخ حلقه رو میکشم، به این شکل یک پایه ذرتی میبافم. در ادامه 3 زنجیره میزنم. همونجا روی همون پایه‌ای که الان اومدم ذرتی بافتم، میام یک پایه بست میزنم به این شکل. خب و در ادامه میام روی پایه بعدی. ببینید دوستان پایه بعدی خیلی نزدیک به این پایه است، اون رو حتما بافت بزنید و جان اندازید. لوپ پشتی پایه ها رو میگیرم و پس پایه بعدیش لوپ پشتی، پایه کوتاه میبافم. 1 2 لوپ پشتی، 3 و 4. 4 تا پایه هر کدوم لوپ پشتی کوتاه بافتم. پایه بعد گندمی رو کامل میگیرم، یک پایه بست میزنم و از ابتدای رج الگو رو تکرار میکنم. 3 تا زنجیره، همونجا 4 پایه بلند میبافم. 1 ادامه میدم، 2 3 و 4. قلاب رو در میارم، در فضای بعد از زنجیره ها نخ میگیرم، یک پایه بست، یک ذرتی، 3 زنجیره توی همون فضا یک پایه بست میزنم و میام روی پایه بعدی. دقت کنید پایه بعدی جا نمونه. لوپ پشتی، شروع به بافت پایه کوتاه میکنم. از پایه بعد 1 لوپ پشتی، 2 3 و 4 پایه کوتاه. پایه بعد گندمی کامل، یک پایه بست، 3 زنجیره، 4 پایه بلند، یک پایه ذرتی و به همین صورت این الگو رو کامل میکنم. خب به آخر رج که رسیدیم، 4 تا پایه کوتاه رو بافتم. میام در اولین فضایی که بافت رو شروع کرده بودم، یک زنجیره، یک بست، عذر میخوام، و یک زنجیره میزنم و نخ رو کاتش میکنم. به این صورت پایان رج پنجممون هست. حالا برای شروع رج ششم با رنگ جدید که برای من رنگ قرمز هست، این بافت رو شروع میکنیم. از درون یکی از پایه های ذرتی، فرقی نمیکنه، توی این پایه ذرتی ها بافت رو شروع میکنیم، قلاب رو وارد میکنیم و نخ رنگ جدید رو میگیریم. اینجا 2 تا زنجیره میزنم، همینجا میام یک پایه بلند میبافم. پایه های بیشتر اینجا بافته میشه که توی برگشت ما میام اون رو کامل میکنیم. حالا میام در فضای زنجیره‌ای، فضای 3 زنجیره‌ای رج قبل شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 نخ اضافه رو هم همراه کنید، 2 3 4 و 5. توی این فضا من 5 تا پایه بلند بافتم و در ادامه حالا این پایه کوتاه هایی که اینجا داریم، ببینید کوتاه دوم 1 2، میام پایه زیرش روی دومین لوپ جلویی باقی مونده. پس ببینید دومین 1 2 پایه زیرش لوپ جلویی دومین پایه رو میگیرم و پایه کوتاه میبافم. 1 پایه بعدیش هم به همین شکل 2 تا پایه کوتاه بافتم و بافت رو ادامه میدم. میام در فضای 3 زنجیره‌ای قبل از پایه ذرتی بافت 5 تا پایه بلند رو اینجا تکرار میکنم. 1 2 3
4 و 5. روی پایه ذرتی میام یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره همونجا، یک پایه بست، 2 زنجیره توی همین فضا، یک پایه بلند میبافم و در فضای 3 زنجیره کنار ذرتی بافت 5 تا پایه بلند رو ادامه میدم. در واقع الگوی بافت دوستان همین هست که تکرار میشه. 2 3 4 و 5. پای کوتاه دوم میام توی رج قبل، لوپ جلویی رو میگیرم که باقی مونده، 2 پایه کوتاه هم اینجا بافت میزنم. به این صورت ما یه گلبرگمون رو به این شکل کامل کردیم و بافت رو ادامه میدم. در فضای 3 زنجیره قبل از ذرتی 5 تا پایه بلند میبافیم و در فضای زنجیره در روی خود پای ذرتی یک پایه بلند، 2 زنجیره همونجا، یک پایه بست، 2 زنجیره همونجا، یک پایه بلند و ادامه میدم. در فضای 3 زنجیره کنار پای ذرتی 5 تا پایه بلند میبافم. الگوی بافت همین هست و دور تا دور اون رو کامل میکنم. خب به آخر رج که رسیدیم میایم توی اولین فضا که روی اولین ذرتیمون بافت رو شروع کرده بودیم، یک پایه بلند رو میبافیم، 2 زنجیره میزنیم و همونجا میام یک پایه بست میزنم و یک زنجیره و نخ رو کات میکنم. خب به این صورت این میشه پایان رج ششم. همینطور که ملاحظه میکنید ما 8 تا از این گلبرگ ها رو کامل کردیم. برای شروع رج هفتم ما میایم اونجایی که بست زدیم نخ رو کات کردیم، روی این 5 تا پایه بلندی که این قسمت داریم، پایه بلند چهارم، 1 2 3 4 پایه بلند چهارم پشت باف، لوپ سوم این قسمت رو یک نخش رو میگیریم و نخ رنگ جدید رو میایم وصلش میکنیم. اینجا 1 2 3 4 5 زنجیره میزنیم. حالا میایم میرسیم به این قسمت بافتی که بالای پای ذرتیمون بافته بودیم، 2 تا نخ این پشت رو میایم میگیریم و چون که بست هست یه خورده اینجا سفته، به این صورت یک پایه بست میزنیم و 5 تا زنجیره میزنیم. حالا میام این قسمت روی این 5 تایی، ببینید این پایه بلندی که اینجا بافتم نه، روی 5 تا پایه بلندی که اینجا بافتیم 1 2 پایه بلند دوم از پشت باف میام یک نخش رو میگیرم، یک پایه بست میزنم و در ادامه بافتمون ببینید شکل بافت به این صورت در اومد. حالا اینجا 2 تا زنجیره میزنم، میام قسمت 5 تایی بعدی روی گلبرگ بعدی پایه چهارم، 1 2 3 4 کار رو میچرخونیم، یک نخ از پشت میگیریم و یک پایه بست میزنیم. در ادامه 5 تا زنجیره میزنیم، میایم قسمت بالای پایه ذرتی که بافت انجام دادیم از پشتش 2 تا نخ رو اینجا میگیریم و یک پایه بست میزنیم. ادامه میدیم 5 تا زنجیره، میام روی 5 تایی بعدی 1 2 پایه دوم یک نخ از پشت میگیریم، یک پایه بست میزنیم، 2 زنجیره، میام گلبرگ بعدی روی 5 تا پایه بعدش 1 2 3 4 روی پایه چهارمش یک پایه بست میزنیم، 5 تا زنجیره میزنیم و
بالای پایه ذرتی 2 تا نخ پشت رو به این صورت میگیریم، یک پایه بست میزنیم، 5 زنجیره و روی 5 تای بعدی پایه دوم از پشت یک پایه بست، 2 زنجیره و به همین شیوه این شکل بافتمون هست. این میشه پشت بافت، این هم که روی بافت است. اون رو کاملش میکنیم. خب به این صورت به آخر رج که رسیدیم 2 زنجیره میزنیم، میایم همون ابتدای بافتمون که بافت رو شروع کرده بودیم یک پایه بست میزنیم و رج رو به پایان میرسونیم. حالا برای شروع رج 8 با همین رنگ ادامه میدیم بافت رو. میام در فضای زنجیره‌ای کنار یک پایه بست میزنم و میام در فضای همینجا 3 تا زنجیره میزنم، یک پایه بلند میبافم، میخوام 3 تا پایه بلند، 1 2 و 3. خب پس 3 زنجیره زدم و 3 تا پایه بلند بافتم. حالا میام روی بستی که توی رج قبل داشتیم روی این پایه هم یک پایه بست میزنم به این صورت. در فضای زنجیره بعد 4 پایه بلند رو تکرار میکنم، 1 2 3 و 4. اینجا 2 زنجیره میزنم، میام فضای 2 زنجیره‌ای رو رها میکنم، در فضای زنجیره‌ای بعد بافت رو ادامه میدم، 1 2 3 4 پایه بلند میبافم، روی پایه بست یک پایه بلند میبافم، در فضای زنجیره‌ای بعد 4 پایه بلند، 1 2 3 و 4. 2 زنجیره میزنم، فضای 2 زنجیره‌ای رها میشه، وارد فضای 5 زنجیره‌ای میشم و به همین ترتیب ببینید این شکل بافتمون هست. به این صورت اون رو کاملش میکنم. خب به این صورت رج رو که به انتها رسوندیم، در پایان رج 2 تا زنجیره زدیم و میایم روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنیم. برای شروع رج 9 با همین رنگ ادامه میدم، 3 تا زنجیره میزنم. من اینجا میخوام یه نخ رنگ جدید رو به کار اضافه کنم. میام همینجا یک پایه بلند میبافم. نخ جدید رو میخوام فعلا همراه کنم تا جلوتر اون رو داشته باشم. به این صورت یک پایه بلند، یعنی من اینجا 2 تا پایه بلند بافتم و ادامه میدم از روی پایه بعدی 3 تا پایه بلند تک میبافم. نخ نارنجی همراه هم هست، 1 2 و 3. خب به این صورت اینجا من قلاب رو از توی این حلقه در میارم با رنگ نارنجی. حالا میام روی پایه بعدی لوپ جلویی رو میگیرم، میکشم بیارم بیرون نخ نارنجی رو، 2 تا زنجیره میزنم. همینجا با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی میبافم، اون رو میبندم و یک زنجیره میزنم. حالا این نخ رو آزاد میذارم، برمیگردم حلقه نخ سبز رنگ رو اینجا میگیرم، یک نخ روی قلابم درون این حلقه میکنم و میام پشت باف لوپ پشتی همون پایه که لوپ جلویش رو بافتیم رو به این صورت میگیرم، یک نخ میگیرم، از درون نخ نارنجی اون رو رد میکنم و در ادامه مثل یک پایه بلند اون رو میبافم. حالا این نخ رو میکشم به این صورت و این بافت رو ادامه میدم. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند میبافم،
2 و 3. 3 تا پایه بلند تک بافتم. پایه بعدی رو 2 تا پایه بلند یک جا بافت میزنم. 2 زنجیره میزنم. در ادامه فضای زنجیره‌ای رو رها میکنم. میام روی پایه بعدی الگوی بافت درست از ابتدای رج رو تکرار میکنم. روی پایه بعد از فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند یک جا میبافم. نخ نارنجی همراه است و در ادامه روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم به این صورت. خب حالا اینجا نخ حلقه رو آزاد میذارم. در ادامه بافت با رنگ نارنجی لوپ پشتی پایه بعدی رو میگیرم. حلقه نخ نارنجی رو میکشم میارم بیرون. 2 زنجیره میزنم و با 3 بار نخ گرفتن یک پایه پفی میبافم. با یک زنجیره اون رو میبندم. نخ رو آزاد میکنم. برمیگردم. نخ رنگ حلقه سبز رو میگیرم. یک نخ رو قلاب از درون این حلقه نارنجی رد میکنم. میام پشت بافت. لوپ پشتی همون پایه نخ میگیرم. از حلقه نارنجی رد میکنم و اون رو مثل یک پایه بلند بافت میزنم و میام روی پایه بعد یک پایه بلند 3 پایه بلند تک در واقع میبافم. 2 تا زنجیره میزنم و همونطور که گفتم دیگه این الگو رو من میام تکرارش میکنم. 2 زنجیره و روی قسمت های بعدی طبق چیزی که گفته شد شکل بافتمون هست. دور تا دور اون رو کامل میکنم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم در آخر رج بعد از 2 تا پایه بلند که یک جا بافتیم 2 زنجیره روی زنجیره سوم شروع رج میایم یک پایه بست میزنیم. حالا پشت بافت ما میتونیم نخی رو که باش پایه پفی میبافتیم رو کاتش کنیم. نخهای اضافه رو هم میچینم. خب به این صورت حالا برای ببینید شکل بافتمون شد 2 4 6 8 تا پایه پفی ما بافتیم. برای شروع رج دهم با همین رنگ بافت رو ادامه میدم. اینجا یک زنجیره میزنم و همینجا یک پایه یک پایه کوتاه همونجا میبافم به این صورت. در ادامه 2 تا پایه رو رها میکنم. 1 2 پایه رها. روی پایه بعدی میام 6 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. پایه بعد رو رها میکنم. میام روی پایه کوتاهی که روی پایه بلندی که روی پایه ذرتی در واقع بافتیم یک پایه کوتاه میبافم و یک پایه رو باز رها میکنم. پایه بعدی رها میشه. میام روی پایه بعد بافت رو تکرار میکنم. 1 پایه بلند میبافم. 2 3 همونجا 4 5 و 6 پایه بلند به این صورت. 2 تا پایه رو رها میکنم. 1 2 پایه رها. روی پایه بعدیش یک پایه کوتاه میبافم و 2 زنجیره میزنم. این الگو رو تکرارش میکنم. حالا فضای 2 زنجیره‌ای رها میشه. روی پایه بعدش یک پایه کوتاه میبافم. 2 تا پایه رها. 1 2 پایه رها. روی پایه سوم 6 تا پایه بلند بافت میزنم. الگوی بافت دوستان از ابتدای رج تکرار میشه به این صورت. 6 تا پایه بلند که
یک جا بافت زدیم، پایه بعد رها میشه، روی پایه که روی ذرتی هست یک پایه کوتاه میبافم. باز یک پایه رو رها میکنم، میام روی پایه بعدی بافت 6 تا پایه بلند رو ادامه میدم. به این صورت 4 5 و 6. 2 پایه رها روی پایه بعد، یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، فضای 2 زنجیره رها روی پایه بعد، یک پایه کوتاه و به همین صورت این شکل بافتمون هست. اون رو دور تا دور کار تکرار میکنم. بعد از اینکه رج رو به پایان رسوندیم 2 تا زنجیره آخر رج رو میزنیم و میایم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم یک پایه بست، یک زنجیره و نخ رو اینجا کاتش میکنیم. به این صورت رج رو به این شکلی که میبینید به پایان میرسونیم. خب برای شروع رج 11 ما میخوایم یک بافت تزئینی روی کار رو بیایم انجام بدیم. من با نخ رنگ کرم این کار رو انجام میدم. میام روی همون پایه کوتاهی که بست زدم نخ رو دوباره میام همونجا وصلش میکنم، یک زنجیره میزنم همونجا، 2 تا پایه کوتاه میبافم، در واقع یه افزایش میدم. 2 پایه کوتاه یک جا بافتم و در ادامه 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه تک، یک پایه بعدی 2. میام روی پایه بعدی حالا افزایش میدم، 2 پایه کوتاه یک جا می بافم و روی 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه. خب به این صورت. حالا ما میخوایم اینجا دوستان بافت تزئینی رو بریم. به چه شکل؟ من میام یک نخ ابتدا، این پایه کوتاهی که اینجا بافتیم این ملاک کارمون هست، من میام اینجا ابتدا یک نخ میگیرم، نخ بعدی رو میام بعد از این پایه بلند، این قبل از این پایه بلند اینجا میگیرم و نخ بعدی روی دومین پایه بلندی که از این 6 تایی اینجا بافتیم. حالا توضیح میدم بهتر متوجه میشید. میام حتما یادتون نره قبلش یک نخ روی قلاب داشته باشید. پایه کوتاهی رو که اینجا بافتم میام قبلش توی این فضا یک نخ میگیرم، نمی بافم، یک نخ رو قلاب. حالا این پایه بلندی رو که اینجا داریم قبلش یک نخ هم اینجا میام میگیرم، نمی بافم، یک نخ رو قلاب. کار رو میچرخونم سمت خودم. این 6 تا پایه بلندی رو که اینجا بافتم ببینید 1 2 روی دومین پایه بلند اینجا هم یک نخ میگیرم و حالا اولیش رو مثل یک زنجیره اینجا من میبافم و در ادامه 2 تا نخ رو یکی میکنم، در ادامه 3 نخ رو یکی میکنم و در آخر 2 تا نخ روی قلاب رو میبافم و کاملش میکنم به این صورت. خب حالا این پایه کوتاهی که اینجا بافته بودیم ملاک کار ما بود دیگه، ما میخوایم یک بافت تزئینی رو هم اینجا انجام بدیم. بنابراین من میام یک نخ روی قلاب میگیرم، این پایه کوتاهی که اینجا هست یک بار اینجا بافت میزنیم، نخ میگیریم، یک بار میام درون این پایه‌ای که اومدم 6 تا پایه بلند بافتم اینجا، پس یک بار نخ رو قلاب، این پایه کوتاهی که اینجا داریم میام کنار زیرش این قسمت اینجا یک نخ میگیرم، یک نخ رو قلاب، یک نخ دیگه هم گرفتم. حالا میام توی این فضای بعدی اینجا قلاب رو وارد میکنم، به این صورت هم یک نخ میگیرم، یک بار دیگه نخ روی قلابم هست، میام روی 6 تایا روی پایه بلند دوم یک نخ میگیرم، حالا میبافم اولی مثل زنجیره، 3 تا نخ بعدی رو یکی میکنم، 2 تا
دوتا و دوتا به این صورت. حالا برمیگردم میام روی 6 تایی‌ها توی رنج، روی 3 تا پایه اول هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم، پایه بعدی رو افزایش میدم، یعنی 2 پایه یک جا بافت میزنم. در ادامه 2 پایه کوتاه تک میبافم و پایه بعدی رو افزایش میدم. 2 تا پایه کوتاه یک جا بافت میزنم. ببینید الان این قسمت بافت رو ما به این صورت کاملش کردیم. حالا در ادامه بافتمون ببینید ما این رجع تزئینی بافت قرار هست این قسمت کار رو هم در بر بگیره. پس این پای بلندی رو که توی رجع 9 اینجا بافتیم به این صورت، به صورت برجسته از رو میام 3 تا پایه کوتاه اینجا میبافم، میام توی رجع 8 اینجا که یک پای بلند هم اینجا دارم به صورت برجسته از رو قلاب رو وارد میکنم، 3 پایه کوتاه هم اینجا بافت میزنم و در ادامه میام توی فضای 2 زنجیره‌ای که این قسمت داریم اینجا قلاب رو وارد میکنم، یک پایه کوتاه میبافم. این الگو رو برمیگردونم میارم این سمت کار توی رجع 8 این پایه بلندی رو که اینجا داریم به صورت برجسته از رو 3 پایه کوتاه میبافم، توی رجع 9 دور این پایه بلند به صورت برجسته از رو 3 پایه کوتاه میبافم و برمیگردم میام ابتدای بافت، یعنی ابتدای بافت هم میشه اینجا. از اینجا هر جور که بافتم میام این قسمت رو من تکرار میکنم. روی اولین پای کوتاهی که اینجا دارم ابتدا میام 2 تا پای کوتاه یک جا میبافم. همونطور که گفتم بافت تکرار هست دوستان. پایه بعدی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه تک، پایه بعدی رو افزایش میدم و روی 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم و حالا میرسم به این قسمت بافت که باید این بافت تزئینی رو که به صورت برجسته هست رو بافت بزنم. این پایه ای رو که اینجا دارم یک نخ روی قلاب، قبلش این نخی که اینجا هست اون رو میگیرم، باز یک نخ میگیرم، پایه بلندی رو که اینجا بافتم نخ قبلش رو میام به این صورت میگیرم، یک نخ روی قلاب، کار رو میچرخونم میام روی 6 تایی‌ها، پایه بلند دومش هم یک نخ میگیرم و حالا اون رو میبافم. اولی مثل یک زنجیره 2 تای اول رو میبافم و بعدیش 3 پایه رو با هم میبافم به این صورت. میتونید 3 پایه بعد رو هم یکی کنید، 2 تا 2 تا و میام این سمت. بعد از این پایه یک نخ روی قلاب، نخی رو که اینجا هست رو به این صورت میام میگیرم، یک نخ روی قلاب، از پایه‌ای که 6 تا پایه بلندها رو بافتیم توی همون فضا یک نخ میگیرم، یک نخ رو قلاب، برمیگردم و میام روی پایه بلندها، پایه بلند دوم یک نخ میگیرم، حالا میام اون رو میبافم 2 تا 3 تا 2 تا 2 تا. روی اولین پایه از 6 تایی‌ها 3 پایه کوتاه تک، 1 2 3 پایه بعدی رو افزایش میدم، 2 پایه کوتاه یک جا میبافم، 2 پایه کوتاه تک، پایه بعدی باز افزایش میدم. ببینید شکل بافت رو و برمیگردم میام حالا این قسمت بافت توی رجع 9 این پایه بلند رو میگیرم به صورت برجسته از رو ابتدا 3 پایه کوتاه اینجا میبافم، پایه بعدی به صورت برجسته از رو 3 پایه کوتاه و در فضای
2 زنجیره‌ای هم 1 پایه کوتاه. برمیگردم دور این پایه بلند رجه 8 3 پایه کوتاه اینجا میبافم و اون رو این سومیش توی رجه 9 دور پایه بلندش به صورت برجسته از رو 3 پایه کوتاه دیگه، چون تکرار شده چند بار. حالا میام روی اولین پایه کوتاه 2 تا پایه کوتاه میبافم و از ابتدای رج این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنم. ببینید دوستان این شکل بافتمون هست. از ابتدا میایم اون رو ادامه میدیم و رج رو به پایان میرسونیم. خب بعد از اینکه رج رو به پایان رسوندیم در آخر رج میایم بست آخر کار رو بست میذاریم در واقع روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم، ولی از پشت بافت میایم بست میزنیم به این صورت و 1 زنجیره میزنیم اینجا دیگه. نخ رو میایم کاتش میکنیم و این نخ پشت بافت قرار میگیره. اون رو میچرخونیم توی بافت و پنهونش میکنیم. حالا بافت رو ادامه میدیم. با رنگ بعدی میایم برای شروع رج 12 1 گره میزنیم روی قلابمون و میخوام پایه بلند ایستاده شروع رج ببافید. میتونید با 3 تا زنجیره هم بافت رو شروع کنید، فرقی نمیکنه. بافت رو فقط باید از روی یکی از این گلبرگ ها، این قسمت بافت، بیایم بافت رو شروع کنیم. نخ روی قلاب داریم. این قسمت مرکز بافت جایی که این فضای زنجیره ایمون هست سبز رنگ، اینجا 1 پایه بلند ایستاده شروع رج میبافیم. میتونید با 3 تا زنجیره هم شروع کنید و 2 زنجیره برای فاصله تکرارش میکنم. این میشه اولین گوشه بافتم. دیگه کار رو ما میخوایم به مربع تبدیل کنیم. 1 پایه بلند 2 زنجیره 3 بار تکرار. خب به این صورت این اولین گوشه بافتمون هست. در ادامه میام 1 زنجیره میزنم. حالا ما میخوایم 1 فضاهای زنجیره‌ای رو ایجاد کنیم که توش پایه های بعدی رو ببافیم. میایم توی رج 10 این پایه هایی که با رنگ سبز بافته بودیم اینجا ببینید 2 تا پایه کوتاه اینجا هست. میام زیرش پشت بافت 2 تا نخ رو میگیرم یا 1 نخ رو میگیرم و 1 پایه بست میزنم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. حالا میام روی قسمت بعدی، روی در واقع گلبرگ بعدی روی رج 10 این 6 تا پایه بلندی رو که اینجا ما بافته بودیم روی اولین پایه بلند سبز رنگ پشت بافت میایم 1 نخ میگیریم و 1 پایه بست میزنیم. اینجا حالا 3 زنجیره میام به این گلبرگ که رسیدم درست پشت بافت این فضای زنجیره‌ای 1 پایه بست میزنم و 3 زنجیره. حالا در ادامه میام روی پایه بلندها، روی این 6 تا پایه بلندها که توی رج 10 بافته بودیم میام روی پایه 6. ببینید 1 2 3 4 5 6 روی پایه آخرش قلاب رو میچرخونم به پشت و نخ میگیرم. اینجا 1 پایه بست میزنم و 5 تا زنجیره. سمت بعدی یعنی گلبرگ بعدی باز میام روی 6 تایی‌ها روی پایه بلند سوم از پشت بافت نخ میگیرم و 1 پایه بست میزنم. حالا اینجا 1 زنجیره. قسمت بعدی میشه گوشه دوم بافتم. پس
بافت گوشه رو تکرار میکنم. یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند. به این صورت ادامه میدم. یک زنجیره میزنم. ببینید این الان پشت بافتمون هست، در واقع یک ضلع کارمون هست. این گوشه اوله، این هم که گوشه دوم. یه فضای 5 زنجیره‌ای، 3 زنجیره‌ای، 5 زنجیره، یک فضای تک زنجیره‌ای هم اینجا داریم. و باز میام از ابتدای رنج، حالا این الگو رو دیگه تکرارش میکنم. یک زنجیره زدم، باز میام روی این پای بلندهای رنج دهم، پشت بافت نخ میگیرم و پایه بست میزنم. 5 تا زنجیره، میام روی قسمت بعدی، روی پای بلند اولش از پشت بافت باز نخ میگیرم و یک پایه بست میزنم. اینجا 3 زنجیره، توی این قسمت فضای پشتش که سبز رنگ بافته بودیم، یک پایه بست و 3 زنجیره. حالا قسمت بعدی روی پای بلندها، روی پای بلند آخر از پشت بافت نخ میگیرم، یک پایه بست میزنم، 5 تا زنجیره میزنم، میام روی قسمت بعدی، روی پایه سومش درست زیر این 2 تا پایه کوتاهی که بافته بودیم یک جا هست و نخ میگیرم، یک پایه بست، یک زنجیره، فضای بعدیش میشه گوشه سوم بافت من که یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند میبافم و یک زنجیره میزنم و این الگو رو تکرار میکنم. الان از پشت بافت به خوبی دوستان کار مشخص است. ببینید یک گوشه، 2 گوشه و گوشه سوم. به همین ترتیب ادامه میدیم. اینجا میشه گوشه 4 و الگو رو به این شکل کامل میکنیم. خب رنج رو که به پایان رسوندیم، آخرین بستی رو که زدیم، یک زنجیره و روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم یک پایه بست میزنیم و به این صورت بافت رو به پایان رسوندیم. حالا برای شروع رنج 13 با همین رنگ بافت رو ادامه میدیم. اینجا رو خوب دقت کنید دوستان. با یک بست وارد اولین فضای زنجیره‌ای میشم و حالا اینجا 2 زنجیره میزنم، 2 بار نخ روی قلاب، میام روی پایه بلند بعدی یک پایه دوبل میبافم، 2 زنجیره، همونجا یک پایه دوبل میبافم، 2 زنجیره. این 2 تا زنجیره‌ای که ما اینجا زدیم برامون حکم یک پایه بلند نیمه رو داشت و 2 بار نخ روی قلاب، میام توی همون فضا یک پایه دوبل نیمه میبافم، مرحله آخرش رو نگه میدارم، میام در فضای زنجیره‌ای بعدی یک پایه بلند نیمه، هر 3 نخ رو با هم یکی میکنم، به این صورت 2 زنجیره میزنم. حالا در ادامه بافت توی همین فضا یک پایه بلند نیمه، میام در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند نیمه، همه رو با هم یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم. توی همون فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند نیمه، در ادامه وارد فضای 5 زنجیره‌ای میشم، یک پایه بلند نیمه، همه رو با هم یکی میکنم، 2 زنجیره. الگویی که تو فضای 5 زنجیره‌ای بافته میشه یا فضای 3 زنجیره‌ای همشون تکرار میشن.
توی همین فضای 5 زنجیره‌ای 2 تا پای بلند نیمه میبافم، یکی میکنم یک خوشه، 2 زنجیره میزنم همینجا، یک پای بلند نیمه، وارد فضای 3 زنجیره‌ای بعدی میشم، یک پای بلند نیمه، یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم همینجا، یک پای بلند نیمه، میام درون فضای 3 زنجیره‌ای بعدی، یک پای بلند نیمه، به این صورت یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم. ببینید فضای 5 زنجیره‌ای هست اینجا و توی همون فضای 3 زنجیره‌ای حالا یک پای بلند نیمه، وارد فضای 5 زنجیره‌ای بعدی میشم، یک پای بلند نیمه، یکی میکنم، 2 زنجیره، تو همون فضای 5 زنجیره‌ای 2 پای بلند نیمه، یکی میکنم، 2 زنجیره، همونجا یک پای بلند نیمه. میرسیم به گوشه بافت. تو فضای تک زنجیره‌ای قبلش یک پای بلند نیمه، یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم همون فضای تک زنجیره‌ای، یک پای بلند نیمه میبافم و میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی، یک پای بلند نیمه، همه رو با هم یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم توی همین فضا، یک پای بلند نیمه، 2 بار نخ روی قلاب روی پای بلند وسطی، یک پای دوبل نیمه، یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم. حالا 2 تا زنجیره رو که زدیم روی همون پایه یک پایه دوبل کامل میبافیم و 2 زنجیره میزنیم. توی رج بعدی این پایه دوبل کاملی که اینجا بافتیم میشه گوشه بافتمون. ادامه میدیم همون پایه، یک پایه دوبل نیمه، در فضای 2 زنجیره کنار یک پای بلند نیمه و همه رو با هم یکی میکنیم، یک خوشه، 2 زنجیره میزنم توی همین فضا، یک پای بلند نیمه در فضای تک زنجیره‌ای، یک پای بلند نیمه، همه رو با هم یکی میکنم، یک خوشه، 2 زنجیره. توی همون فضای تک زنجیره‌ای یک پای بلند نیمه، فضای 5 زنجیره‌ای بعد یک پای بلند نیمه، همه رو یکی میکنم، 2 زنجیره. همون فضا 2 پای بلند نیمه یک جا میبافم، 2 زنجیره میزنم. دوستان الگو از ابتدای رج در واقع تکرار هستش و همونجا یک پای بلند نیمه، میام توی فضای 3 زنجیره‌ای، یک پای بلند نیمه، یکی میکنم، 2 زنجیره میزنم. این الگو رو طبق چیزی که گفته شد تکرارش میکنم، تو فضای بعد یک نیمه ادامه میدم. ببینید دوستان، ما از توی هر ضلعمون، ببینید توی هر ضلعمون از این گوشه کار بخوام حساب کنم بافت رو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا فضای 2 زنجیره‌ای توی هر ضلع من باید داشته باشم. این پای دوبلی هستش که تک بافته شده، از اون بریم ور. خب 12 تا فضای 2 زنجیره‌ای توی هر کدوم از ضلع هامون باید داشته باشیم و این الگو رو به همین روش کاملش میکنیم. بافت رو به همین صورت ادامه میدیم تا به پایان رج برسیم. در فضای تک زنجیره‌ای آخر رج هم یک پایه میگیریم، یکی میکنیم، اینجا 2 تا زنجیره میزنیم. توی فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند دیگه میرسیم. حالا میرسیم به آخر رج. میام توی فضای اولین فضای 2 زنجیره‌ای که 2 تا زنجیره زدیم، توی همین فضا یک پای بلند نیمه میبافم، یک زنجیره میزنم اینجا، 2 زنجیره 2 زنجیره میزنم، یک خوشه، 2 زنجیره و روی اولین خوشه‌ای که بافتیم یک پایه بست میزنم و
به این صورت رژ رو به پایان میرسونم. ببینید دوستان این پشت بافتمون هست، این هم این قسمت ها هست که فضای زنجیره‌ای از گوشه تا گوشه باید 12 تا فضای زنجیره‌ای داشته باشیم. حالا برای شروع رژ 14 یک زنجیره میزنم، همینجا روی همین خوشه یک پایه کوتاه میبافم، میام درون فضا 2 پایه کوتاه میبافم، روی پایه تک دوبلی که بافتیم همونطور که گفتم این گوشه بافتمون هست، پس روی این پایه دوبل تک یک پایه متوسط، 2 زنجیره، همینجا یک پایه متوسط میبافم. این گوشه بافتمون هست که توی 4 تا قسمت اون رو تکرار میکنم. در فضای زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه، روی خوشه یک پایه کوتاه، در فضا 2 پایه کوتاه، روی خوشه یک کوتاه و این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. توی همه فضاها 2 پایه کوتاه میبافیم، روی خوشه یک پایه کوتاه. خب به این صورت این شکل بافتمون هست که اون رو ادامه میدیم تا برسیم روی پایه دوبلی که گوشه بافتمون در واقع هست. به این صورت من این زل رو به همین روش کامل کردم، میرسم به گوشه بافت، روی پایه دوبل تکی که بافته شد یک پایه متوسط، 2 زنجیره، همونجا یک پایه متوسط و الگوی بافت رو از فضای بعد تکرار میکنم. توی فضاها 2 پایه کوتاه، روی خوشه یک پایه کوتاه و به همین ترتیب این الگو ادامه پیدا میکنه تا به پایان رژ برسیم. این گوشه بافتمون هست که به این صورت هست، اون رو به همین صورت کامل میکنیم. خب به آخر رژ که رسیدیم، روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم یک پایه بست و یک زنجیره میزنیم، نخ رو اینجا کات میکنیم. حالا برای شروع رژ بعدی با یکی از رنگ هایی که حالا توی بافت استفاده شده فرقی نمیکنه، من با رنگ کرم ادامه میدم بافت رو. برای شروع رژ 15 میتونید با 3 تا زنجیره شروع کنید، میتونید مثل من با پای بلند ایستاده شروع رژ ادامه بدید. از فضای زنجیره گوشه نخ رو وارد میکنم و 2 تا پایه بلند توی این فضا میبافم، 3 زنجیره میزنم، 1 2 3. توی همین فضا میام 2 تا پایه بلند میبافم. این گوشه بافتمون هست، 2 پایه بلند، 3 زنجیره، 2 پایه بلند، در ادامه 1 زنجیره میزنم. حالا یک پایه رها میشه، پایه‌ای که رها میشه همین پایه‌ای هست که الان روش من بافت انجام دادم، پس این پایه رها میشه، میام روی پایه بعد، یعنی از پایه بعد 3 پایه بلند میبافم. یک زنجیره میزنم، یک پایه رها میشه، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم و یک زنجیره میزنم. این میشه الگوی بافتمون. این کار رو تکرار میکنیم تا برسیم به گوشه بافتمون. خب به این صورت من این رژ رو به گوشه که رسوندم، پایه آخر رو رها میکنم، یک زنجیره زدم، در فضای زنجیره گوشه ادامه میدم با 2 تا پایه بلند، 3 زنجیره همونجا، 2 پایه بلند دیگه میبافم و یک زنجیره میزنم. ببینید از حالا گوشه که حساب نکنیم، از این به بعد ببینیم چند تا فضای زنجیره‌ای ما داریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا فضای زنجیره‌ای گوشه تا گوشه بافتمون داریم و از این قسمت هم که میام دوباره بافت رو تکرارش میکنم، یک پایه رها میشه، از پایه بعدی بافت رو ادامه میدم با 3 تا پایه بلند و یک زنجیره، یک پایه رها، روی 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. این گوشه کار است
و اون رو ادامه میدم تا پایان رج. خب به آخر رج که رسیدیم بس زدیم، نخ رو قطع کردیم. حالا برای رج پایانی این موتیفمون ما میایم روی اولین پایه بلندی که بعد از این فضای گوشه بافتیم، میایم اینجا نخ رو وصلش میکنیم، یک زنجیره میزنیم همینجا، یک پایه کوتاه میبافم، پایه بعدی یک پایه کوتاه، یعنی 2 تا پایه کوتاه بافتم. حالا میام این فضای زنجیره‌ای، فضایی که زیرش رو رها کردیم روی پایه تو رج 14 هم. این رج 16 هم هست دوستان. میایم اینجا به این صورت نخ میگیریم و یک پایه بلند به صورت کشیده میبافیم. ادامه میدیم روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم و در فضای زنجیره‌ای میایم گندمیش رو میگیریم به این صورت و یک پایه بلند به صورت کشیده میبافیم. روی 3 تا پایه بعد الگو تکرار میشه، 3 پایه کوتاه میبافیم. در فضای زنجیره‌ای پایه‌ای که رها شد گندمیش رو به این صورت میگیریم و یک پایه بلند کشیده میبافیم. خب به این شکل این بافت رو ادامه میدیم تا برسیم به فضای گوشه کارمون. خب به این صورت من این رج رو با در ادامه بافت حالا به فضای زنجیره گوشه که میرسیم روی 2 تا پایه که برامون باقی هست هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم. بافت گوشه توی رج فضای زنجیره رج 14 هم میایم اون رو انجام میدیم. اینجا یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافیم، میشه گوشه بافتمون و روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم. در فضای زنجیره‌ای روی پایه‌ای که بافته شده اینجا یک پایه بلند کشیده میبافیم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه بافت میزنیم و پایه رها شده رو گندمیش رو میگیریم، یک پایه بلند. روی 3 پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم. این گوشه بافتمون هست که توی 3 تا گوشه دیگه هم به همین صورت اون رو تکرارش میکنیم تا دور کارمون. در آخر رج میایم این قسمت توی گوشه هم به همین صورت یک پایه بلند، 3 زنجیره، یک پایه بلند کشیده و بست میزنیم روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم و رج رو به پایان میرسونیم. خب عزیزان به این ترتیب موتیف بسیار جذاب و زیبای شکوفه زر رو به پایان رسوندیم توی این ویدیو بعدی رو هم حتما با من همراه باشید تا این کار زیبا رو تبدیل به یک کاور دستمال کاغذی فوق‌العاده جذاب و زیبا کنیم. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه با عشق ببافید.